تا حالا به پشت صحنه زندگی بلاگرها فکر کردید که پشت این همه خنده و رفاه و لحظات زیبایی که نشونتون میدن چه چیزهایی ممکنه پنهان کرده باشن؟ امروز قرار روایت یک بلاگر نوپا رو بشنوید که تب شهرت و رسیدن به استقلال مالی نابودش کرد. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. صدا سیما و سینمای ایران چند ساله در تلاشه که جلوی گسترش شغل مجازی به اسم بلاگری رو که بین ایرانی ها خیلی محبوب شده بگیره. با ساختن فیلم هایی مثل گوزن های اتوبان و گربه سیاه و سریال فریبا تلاش کردن زندگی واقعی یا به قولی پشت صحنه زندگی این افراد رو نشون بدن که پیشنهاد میکنم حتما این ستا رو ببینید. قدیما به وبلاگ نویسا میگفتیم بلاگر و این افراد کسایی بودن که متن‌های تخصصی در رابطه با علایقشون مینوشتن و عکس‌هایی در رابطه با همون موضوع پست میکردن و میشه گفت محتوایی که وبلاگ نویس‌های اون زمان منتشر میکردن فوق‌العاده مفید بود، هم به دل میشست هم یک باری برای مخاطب داشت. اما متاسفانه از سال 2015 مردم ایران با اینستاگرام آشنا شدن و وقتی متوجه شدن اگر روی این پلتفرم دیده بشن میتونن پول در بیارن، کار به جاهای خیلی وحشتناکی کشید. برای یه عده از مردم اصلاً مهم نبود به چه شکلی دیده بشن یا شناخته بشن، صرفاً دیده شدن و معروف شدن براشون اولویت شده بود. توی یک دوره هم مردم زندگیشون رو به شکل یک رمان می نوشتن و بعد اون رو توی کپشن پست اینستاگرامشون می ذاشتن به همراه 10 تا عکس اسلایدی از زندگیشون، پارتنرشون و تلاش می کردن این شکلی معروف شن. اما بعد از یک مدت کوتاه چون این روش همه‌گیر شده بود متوجه شدن این راه جواب نمیده. رفتن سمت ساختن کلیپ‌های چالشی و بعد نمایش زندگی عجیب و غریبشون برای جذب مخاطب. این قشر از آدما به هیچ عنوان به این موضوع فکر نمی‌کردن که دیدن زندگی شخصیشون برای خیلی از مردم اصلاً جذاب نیست. اما برعکسش هم ممکن بود. عده‌ای بودن که با دیدن این سبک از زندگی از بلاگرها و مردم تحت تاثیر قرار می گرفتن و مدام زندگی خودشون رو با اون افراد مقایسه می کردن. متاسفانه الان دست هر ایرانی یک موبایل هست و اصلاً مهم نیست شما تخصص داشته باشید یا به حوزه‌ای علاقه داشته باشید یا اصلاً صدای خوبی داشته باشید یا چهره مناسبی. شرط اول بلاگری الان توی ایران داشتن همون یه دونه گوشی تلفنه و کافیه شما یک محتوای زرد و منزجر کننده تولید کنید تا حسابی دیده شه و وایرال شه و یا کارهایی رو انجام بدید که هیچکس انجام نمیده یا همون کارهایی که بقیه انجام میدن و با پیازداغ بیشتر انجام بدید. دومین شرایط بلاگر شدن برای خانوم ها اینه که یا باید یک پارتنر داشته باشن یا همسر که بتونن روابط عاشقانه و حریم شخصیشون رو با دیگران به اشتراک بذارن. متاسفانه بلاگرها زندگی و حریم شخصیشون رو، قهر و دعواهاشون رو، آشتی کردنشون رو و مراسم معمولی که هر ایرانی شاید توی خونه خودش بگیره رو جوری نمایش میدن که هر کسی با دیدن این محتوا دلش به لرزه میفته. سومین شرط یک بلاگر معروف شدن اقدام به بارداری و باردار شدنه که از لحظه که شما اقدام به بارداری میخواید بکنید باید به فالووراتون گزارش بدید تا لحظه که برای بچه دارید سیسمونی میخرید و بچه به دنیا میاد. متاسفانه الان هر کسی که بالای 5000 تا فالوور توی اینستاگرام به دست میاره سریع شروع میکنه به گرفتن تبلیغات و جوگیر میشه و دچار توهمی به اسم خود بلاگر پنداری میشه و تمام تلاشش رو میکنه به طمع پول و شهرت که بتونه مخاطبش رو افزایش بده تا تبلیغات بیشتری بگیره و قیمت تبلیغاتش رو بالا ببره. و شما با دیدن زندگی این افراد اگر انسانهای عاقلی نباشید امکان این رو داره که حسرت زندگیشون رو بخورید. قطعاً با خودتون میگید زندگی این افراد چیزی نداره که ما حسرتش رو بخوریم، اما این آدما چیزهایی رو به شما نمایش میدن که بالاخره یکیش توی زندگی شما ممکنه
اون جوری نباشه که شما دلتون میخواد، مثل ابراز علاقه هاشون، روابطشون با خانواده هاشون و سفرها و خدماتی که رایگان در اختیارشون گذاشته میشه. متاسفانه مردم از حقیقت تلخی که این بلاگرها پشت عکس و فیلم هاشون پنهان کردن خبر ندارن و خیلی از این بلاگرها درگیر بیماری های روحی و استرس و اضطرابن. در بیشتر مواردم روابط خوبی با خانواده یا همسر و پارتنرشون ندارن. اکثر سفرها و خدماتشون رو رایگان میرن و میگیرن چون باید به جاش تبلیغات انجام بدن و خیلی وقتها چون تبلیغاتشون برای کارفرما بازدهی نداشته ازشون مدام شکایت میشه و از طرفی توی جامعه همه باهاشون رفتار مناسبی ندارن و جلوشون خوب رفتار میکنن اما پشت سر نه و فقط دنبال منافعی هستن که اون بلاگر براشون داره. نظرات و کامنت های مردم زیر پست این بلاگرها خیلی بار مثبتی نداره. خیلی ازتون عذر میخوام اما مردم توی کامنت این بلاگرها به این افراد به چشم یک لاشخور یا یک زالو صفت نگاه میکنن و مردم میگن بلاگرهای روزمرگی بی‌هنرترین انسانهای روی زمینن که به خاطر اینکه شوهرشون یا خانوادهشون تامینشون نمیکنن تلاش میکنن با فیلم و عکس گذاشتن از جارو زدن خونشون و خرید رفتن و حرفهای خاله زنکی به 2000 پول برسن. عده دیگه هم میگن مردا زناشون رو انداختن توی فضای مجازی تا به واسطه اونا پول درارن و این حقیقت محضه. متاسفانه یا خوشبختانه از اونجایی که خودم به شخصه توی این سالها با این افراد در ارتباط بودم و باهاشون کار میکردم باید بهتون بگم یه مورد داشتیم که زن و شوهر وقتی توی جمع میشستن آقا به خانومش مدام اصرار میکرد که یک پیج اینستاگرامی بزن و شروع کن به بلاگری کردن. این در صورتی بود که اون خانوم شغل خودش رو داشت و اون آقا از جیب پدر و مادرش تغذیه میشد. اصرار این آقا برای ورود خانومش به اینستاگرام بیجا نبود چون مطمئن بود اگر همسرش وارد این فضا شه از همه بیشتر دیده میشه چون کل صورتش رو عمل کرده بود. همسرش هم تلاشش رو کرد اما متاسفانه چون علم و آگاهی کافی نسبت به اینستاگرام نداشت و استعدادی هم توی بلاگر شدن نداشت این کار رو رها کرد. ولی همسرش باز هم ولش نکرد و این بار بهش گیر داد که برو مدل شو، پول خوبی توی مدل شدن هست. این راه رو هم امتحان کرد اما باز هم متاسفانه به خاطر صورتش که این همه عمل انجام داده بود مورد پسند خیلی از پروژه ها نبود و باهاش همکاری نمی کردن و از طرفی اخلاق مدار هم نبود. پس در جریان باشید که آقایون با دیده شدن همسرشون توی فضای مجازی مشکلی ندارن در صورتی که براشون سودآور باشه. البته از حق نگذریم عده‌ای از مردها هستن که کلاً با کار کردن زن مخالفن و دوست ندارن زنشون به هیچ عنوان توی فضای مجازی دیده شه یا بخواد خودنمایی کنه. حالا فرض کنید توی شهرهای کوچیک ایران تب بلاگر شدن بیشتره و میشه گفت در حال حاضر از هر 10 تا خانواده ایرانی توشون 12 تا بلاگر زندگی میکنه. اما متاسفانه چیزی که هیچ کس اول این راه بهش فکر نمیکنه عواقب انتخاب این شغله که جدا از سختی‌های خودش عواقب جبران ناپذیری داره. از حق نگذریم ما توی جامعه ایرانی بلاگرهای فوق‌العاده خوبی داریم که نه تنها محتوای آموزنده تولید میکنن بلکه فوق‌العاده با شخصیتن، توی زمینه خاصی تخصص دارن یا مدام در حال مطالعه کردنن و از حریم شخصی زندگیشون چیزی منتشر نمیکنن و اگر از زندگیشون چیزی رو به مخاطبشون نمایش بدن توی اون ویدیو یا عکس شما فخر فروشی یا خودنمایی نمیبینید و فوق‌العاده زندگیشون ساده است با وجود اینکه از نظر سطح مالی از بلاگرهایی که داخل ایران هستن بالاترن. در واقع امروز قراره در رابطه با اون قشری صحبت کنیم که تازه به پول رسیدن یا هدفشون از دیده شدن و معروف شدن صرفاً رسیدن به پول و یک زندگی معمولیه. بریم به دسفول که یکی از شهرهای استان خوزستانه و آثار تاریخی و جاذبه‌های طبیعی زیادی داره. مثلا یکی از این جاذبه‌های طبیعی حوالی دسفول، روستایی به اسم گاومیر هست که از این روستا
میتونید خیلی راحت برید به این جاذبه طبیعی که اسمش کوه کله دیوه. البته بیشتر شبیه یک انسانه که دراز کشیده تا یک دیو. مهسا مهدیزاده متولد 7 آذر سال 69 که با پسر عموی خودش کریم توی تاریخ 4 شهریور سال 86 ازدواج میکنه. این ازدواج از همون سبک ازدواج‌های سنتی خانوادگیه که میگن عقد پسرعمو و دخترعمو رو توی آسمونا بستن و با وجود 9 سال اختلاف سنی که بین کریم و مهسا بوده این ازدواج رخ میده. کریم پسر عموی مهسا پسر بدی نبود. یک کشاورز زحمتکش و مهربون بود که قصد داشت ازدواج کنه و تشکیل خانواده بده. خانواده‌اش هم مهسا رو براش پسند کردن چون نسبت به خانواده خودشون بیشتر شناخت داشتن و ازدواج پسرشون رو با فامیل ترجیح میدادن تا با یک غریبه. اطرافیان میگن بندناف مهسا رو برای پسرعموش کریم بریده بودن و این یک سنت قدیمی ایرانیه که متاسفانه همچنان توی بعضی از روستاهای ایران داره اجرا میشه. قضیه این سنت اینه که وقتی مادری قدیم‌ها دختری به دنیا می آورد، بندناف اون دختر رو به اسم یکی از پسرهای فامیل یا همسایه‌ها یا آشناها می‌بریدن. و البته برعکس روش کارشون هم این شکلی بود که بندناف بچه رو روی پای اون پسر یا روی پای اون دختری میذاشتن که انتخاب کرده بودن و بعد بندناف رو قیچی میکردن و میبریدن و میگفتن به پای هم پیر شید. بعد از مراسم ناف برون یعنی همون بریدن بند ناف، تمام حاضرین به عنوان شاهد نظارت میکردن و میدونستن که این دوتا بچه باید به پای هم پیر شن و وقتی بزرگ شدن باید با هم ازدواج کنن. علت این که توی ازدواج‌های قدیمی تفاوت سنی زیادی رو میبینید بین پدر بزرگ و مادر بزرگاتون دقیقاً اجرا شدن این رسم و رسوماته که وقتی یه دختر به دنیا می اومد پسر 12 ساله یا 15 ساله همسایه یا پسر خالش رو صدا می زدن، بندناف رو پای اون می زاشتن و می بریدن و وقتی این دوتا بچه بزرگ شدن باید با هم ازدواج می کردن. اما کسی به این تفاوت سنی 15 سال، 9 سال و بعضی وقتا 30 سال هم دقتی نمی کرد. و خدا رو شکر این رسوم تا حدی حذف شده و از حالت اجبار در اومده. مهسا اصالتا ترک قشقاییه و طبق ادعای خودش اصالتی شیرازی داره و به خاطر خانواده همسرش توی دزفول ساکن شده. حدوداً 3 الی 4 سال بعد بچه دار میشن و مهسا بارداری سختی رو تجربه میکنه و تصمیم میگیرن بعد از به دنیا اومدن فرزند اولشون که پسر بوده دیگه بچه دار نشن. زندگی بدی نداشتن و اوضاع مالی عموی مهسا یعنی پدر شوهرش از نظر مالی عالی بود و گاهی اوقات حمایتشون هم میکردن. اما متاسفانه با ورود مهسا به فضای مجازی مخصوصاً اینستاگرام باعث شد مهسا احساس کنه زندگیش دچار عقب موندگی شده و چیزی رو داره میبینه که توی زندگیش تجربه نکرده و نتونسته به دست بیاره. با همسرش مشکلات جدی و وحشتناکی نداشت، در حد بحث‌های عادی بود، اما بیشتر مشکلش اینجا بود که مدام زندگیش رو با زوجهای اینستاگرامی مقایسه میکرد. حس میکرد شوهرش بهش توجه و عشق نمیده. دوست داشت دیده شه چون دایره دوستاش خیلی محدود بود و همیشه ادعا میکرد همه رو به عنوان دوستهاش میبینه، اما خیلی ها رو بازی داده بود. بیخیال حرف مردم و خانواده میشه که ممکنه در آینده قضاوتش کنن و تصمیم میگیره پا به این حوزه بذاره و خودش رو به عنوان اولین بلاگر دزفول به مردم معرفی میکنه. دست به کار میشه و یک پیج اینستاگرام میسازه تا بلاگر روزمرگی شه و توی پیجش خودش رو به مخاطبینش اینجوری معرفی میکنه. مینویسه عاشق خونه و خونوادم، آشپزی میکنم و به دیزاین و میزارایی علاقه دارم، عاشق مسافرت و طبیعت گردیم. اما متاسفانه خبر نداشت که این عشقش به طبیعت گردی مسیر زندگیش رو کاملا تغییر میده. محتوای پیجش عکس‌های عاشقانه با همسرش و پسرش بود و روزانه توی استوری‌هاش
فیلم و عکس‌هایی از نظافت خونش، آشپزی کردن و گردگیری کردن منتشر می‌کرد. مهسا موفق شد نزدیک 50,000 تا مخاطب بگیره. اونم با تبلیغ دادن به بقیه بلاگرها و الان خوشحال بود، اما هیچ وقت فکرش رو نمی کرد عاقبت شومی در انتظار خودش و خانوادش باشه. زیر پست‌هاش کامنت های منفی زیادی می گرفت و گرفتن کامنت منفی برای کسی که توی این حوزه فعالیت میکنه کاملا طبیعیه. چیزی که طبیعی نبود ناراحت شدن و به هم ریختن افکار مهسا بود. محتوای کامنتی که انقدر مهسا رو به هم ریخته بود این بود: از صبح بیدار میشی، میشوری و میسابی، غذا درست میکنی، این شد زندگی خودمون که، پس خیر سرت، زندگی چه فرقی با بقیه داره که انتظار داری نیگات کنیم. مهسا عصبی شده بود چون احساس میکرد یه نفر غریبه واقعیت زندگیش رو کوبیده توی صورتش و اون از این زندگی که داشت راضی نبود. ترجیح میداد زندگی رو داشته باشه که متفاوت باشه و بقیه مردم با دیدن زندگی اون به زندگیش حسرت بخورن. بعد از کلی فکر کردن برای اینکه محتوای پیجش رو از روزمرگی‌های معمولی خارج کنه به این میرسه و تصمیم میگیره که با یه عده از دوستان و آشنایانش به یک تور محلی بره، چون شوهرش نه وقت این کار رو داشت نه حوصله‌اش رو. آبشار شوی رو انتخاب میکنه که توی دسفوله و به قدری اون منطقه زیبا بود که میتونست کلی فیلم و عکس بگیره برای پیجش تا محتوای پیجش از روزمرگی‌های عادی و حوصله سربر خارج شه. این آبشار عریض‌ترین آبشار خاورمیانه بود و توی مسیر رسیدن به این آبشار باید از آبشار سنگمار و آبشار دوقلو هم رد می شدن و توی این حد فاصل مهسا تونسته بود کلی عکس و فیلم بگیره. مهسا توی این تور یک روزه به قدری عکس و فیلم گرفته بود و مدام جلوی دوربین موبایلش هی میگفت فالوورای عزیزم الان آبشار سنگماریم، فالوورای قشنگم یکم تحمل کنید الان میرسیم. همه این رفتارهاش باعث شده بود توجه تور لیدر رو به خودش جلب کنه. امیر عباس کرمی نژاد جوونی بود که مسئولیت این تور رو به عنوان لیدر قبول کرده بود و مسیر رو بلد بود. وقتی متوجه رفتارهای مهسا میشه شاخکاش تکون میخوره، میره جلو و با مهسا حرف میزنه. مهسا هم اول فکر میکنه این پسر از فالووراشه، برای همین خیلی تحویلش میگیره. اما سوال امیر عباس در واقع این بود که خانوم ببخشید شما احیانا بلاگرید؟ اولش برای مهسا ضد حال بود، اما بعدش متوجه میشه خب خدا رو شکر بالاخره یه نفر توی این گروه متوجه شد من بلاگرم و قرار توجه و احترام زیادی بیاد سمتم. این اتفاق هم میفته و مهسا و امیر عباس به قدری با هم صمیمی میشن که مهسا آیدی پیجش رو به امیر عباس میده، چون امیر عباس بهش گفته بود من برای کارم میخوام بهت تبلیغات بدم. مهسا از امیر بدش نیامده بود و احساس میکرد ارتباط نزدیک با یک لیدر تور میتونه به پیجش خیلی کمک کنه. با خودش فکر میکرد 4 روز در هفته با این پسر میرم تور طبیعت گردی و جاذبه های گردشگری دسفول رو نشون مخاطبان میدم و از اون طرفم دیگه توی خونه نمیمونم. امیر عباس هم توی افکار خودش غرق شده بود، ولی بعد از اینکه پیج مهسا رو چک میکنه متوجه میشه مهسا متأهله و یک پسر هم داره، اما مهسا توی صحبت‌هاشون حرفی از تأهلش و بچهش نزده بود. اما هدف امیر چیز دیگه‌ای بود. اون قصد داشت با مهسا طرح رفاقت بریزه تا مهسا توی تورهاش به صورت رایگان شرکت کنه و بعد برای امیر تبلیغات رایگان انجام بده تا بلکه وضعیت مالی امیر یه تکونی هم بخوره. مهسا متوجه تغییر رفتار امیر عباس میشه و میره نزدیکش تا علت رو بپرسه، اما امیر خیلی رک بهش میگه به خانم جذابی مثل شما نمی اومد شوهر و بچه داشته باشه و این صحبت‌ها بینشون کمتر میشه. اما صحبت‌هاشون قطع نمیشه و ادامه این صحبت‌ها به واتساپ و اینستاگرام کشیده میشه و هر دوتایشون ترجیح میدن این رابطه دوستی رو به خاطر منافعی که توی کار براشون داره با همدیگه ادامه بدن.
این رابطه تا اونجایی ادامه پیدا کرد که جفتشون توی این طبیعت گردی ها و تور رفتن ها و تبلیغات گرفتن ها متوجه میشن، به هم حس پیدا کردن، ولی این رابطه غیر ممکنه چون مهسا شوهر داره. با وجود اینکه امیر از روز اول از این موضوع باخبر بود، این رابطه رو ادامه میده. یه روز با مهسا صحبت میکنه و بهش میگه من دیگه واقعا خسته شدم. از شوهرت چرا جدا نمیشی؟ مهسا بهش میگه من نمیتونم از این مرد جدا شم. ما با هم فامیلیم. امکانی که بخوام ازش طلاق بگیرم وجود نداره. به امیر میگه نمیشه، باید دنبال راه دیگه‌ای باشیم. طلاق اصلا راهش نیست. اما مشخص نیست کدومشون این پیشنهاد شیطانی رو میده و میگه پس تنها راه اینه که کریم بمیره. این دو نفر تصمیمشون رو گرفته بودن و هر راهی که به ذهنتون برسه رو بررسی کرده بودن و دنبال راهی میگشتن که توجهی نسبت به مهسا بعد از مرگ کریم جلب نشه. توی اوایل فروردین ماه وقتی یه روز شوهر مهسا از سر کار به خونه برمیگرده، مهسا ازش پذیرایی میکنه تا کریم استراحت کنه. اما صبح روز بعد جسد شوهرش رو توی خونه پیدا میکنه، اون هم در حالی که رنگ صورتش تغییر کرده و بدنش سرد شده. فوراً با پلیس و اورژانس تماس میگیره و بعد از رسیدن اورژانس توی مسیر خانواده شوهرش رو هم مطلع میکنه و مدام گریه میکرده و اشک میریخته. متاسفانه کریم فوت کرده بود و مهسا بیتابی میکرد و توی پیجش یک استوری میذاره و به مخاطبینش اطلاع میده که همسرش رو از دست داده. وقتی این خبر رو توی پیجش اعلام میکنه، سیل عظیمی از کامنت و دایرکت سرازیر میشه به سمت پیجش. مهسا اون موقع 3 ماهه بچه دومش رو باردار بوده و بیشتر نگرانی مخاطبینش بابت سلامتی فرزند دوم مهسا بود. براش دلسوزی میکردن که بچه‌هاش یتیم شدن و چطور قراره این بچه‌ها رو بدون پدر بزرگ کنه. بعد از بررسی پزشک‌ها اعلام میکنن که کریم دچار ایست قلبی شده و توی گواهی فوتش هم ایست قلبی درج شده. اما دلیل این ایست قلبی مسمومیت بوده. پلیس نزدیکان این مرد رو بازداشت میکنه برای تکمیل اطلاعات پرونده که خدایی نکرده این مسمومیت توسط کسی برای این مرد رخ نداده باشه. پلیس احتمال میداد این مرد خودش خودکشی کرده باشه و توی صحبت‌هاش با مهسا به پلیس میگه با شوهرش هیچ اختلافی نداشته و فوق‌العاده همدیگر رو دوست داشتن و در حال حاضر منتظر ورود بچه دومشون بودن و ادعا میکنه از علت خودکشی همسرش بیخبره. پلیس با پسر این مرد هم صحبت میکنه و این پسر برای پلیس تعریف میکنه که شب حادثه پدرش از سر کار اومده، با هم شام خوردن، میوه و چای هم بوده و بعد قبل از اینکه بخوابن 1 لیوان شیرموز هم خوردن و همشون رفتن خوابیدن. یکی از نزدیکان این خانواده گفته بعد از فوت کریم جسدش کالبد شکافی نشده و بعد از 10 ماه پلیس مجبور شده جسد رو از زیر خاک بیرون بکشه و دوباره کالبد شکافی کنه که واقعیتش این حرف یه ذره برای من غیر قابل باور بود. شما رو نمیدونم. پلیس میگه این مرد قطعاً خودش خودکشی کرده و کسی قصد جونش رو نداشته، چون همه اعضای خانواده با هم غذا خوردن و محتویات معده این مرد با چیزهایی که خانواده گفتن یکیه، جز یک عامل اصلی که فقط توی بدن این مرد پیدا شده و بقیه خانواده‌اش سالمن. کادر پزشکی قانونی توی معده کریم گاز سمی رو پیدا میکنن که این گاز فقط در یک صورت به وجود میاد، اون هم زمانیه که اون فرد قرص برنج خورده باشه. در واقع بعد از خوردن قرص برنج توی بدن وقتی با اسید معده یا آب بدن ترکیب میشه شروع میکنه به تولید کردن گازهای سمی که اولین جایی که روش تاثیر فوق‌العاده مخربی میذاره سیستم تنفسی اون فرده و بعد میره سراغ کلیه ها و در نهایت باعث میشه اون فرد به کما بره و دچار ایست قلبی شه. پرونده کریم همچنان باز بود، اما پلیس مطمئن بود که این مرد خودش خودکشی کرده و علت فوتش هم
ایست قلبی ثبت شده بود. مهسا داشت دوران بارداریش رو پشت سر میذاشت و توی این دوران لباس مشکیش رو به هیچ عنوان در نمی آورد و توی پیجش هم اعلام کرده بود تا 7 همسرش هیچ فعالیتی توی پیجش قرار نیست داشته باشه. و جالبه بدونید توی همین یک هفته نزدیک به 15,000 نفر مخاطب جدید به پیج مهسا اضافه شد. پلیس با چک کردن پیام‌های این زن و شوهر و با تحقیقات از نزدیکانشون متوجه شد این حجم از علاقه و عشقی که مهسا توی فضای مجازی نمایش میداده واقعی نبوده و نزدیکانشون به پلیس گفتن کریم و مهسا به هم علاقه نداشتن و به خاطر بچهشون داشتن با هم زندگی میکردن و مهسا قبلا سابقه خیانت به همسرش رو داشته اما مشکلشون حل شده و به زندگیشون ادامه دادن. بعد از 7 کریم مهسا فعالیتش رو توی پیج اینستاگرامش شروع میکنه اما محتوایی که این بار داشت منتشر میکرد کاملا متفاوت بود. تمام محتوای پیجش شده بود اشک و آه و گریه و ساختن کلیپ های فوق‌العاده غم‌انگیز از همسرش. 6 سال قبل برای اولین بار یک خانم ایرانی که به عنوان بلاگر توی اینستاگرام فعالیت میکرد همسرش بر اثر برق گرفتگی از دنیا میره و این خانم توی اون دوره 20,000 تا فالوور بیشتر نداشت و بعد از اینکه این خبر منتشر شد و بلاگرهای دیگه این خانم رو مدام استوری کردن، پیجی که 20,000 فالوور داشت توی کمتر از یک ماه 180,000 تا مخاطب جدید گرفت و بعد از فوت همسر این خانم محتوای پیجش رفت به سمت حواشی فوت همسرش و خانواده شوهر سابقش و یه جورایی میشه گفت اون خانم توی اون سالها برای خیلی از بلاگرهای خانم دیگه و حتی کسایی که آرزو داشتن بلاگرشن شد الگو. متاسفانه یه عده از مردم باورشون اینه که مهسا نقشه قتل همسرش رو برای شهرت و دیده شدن کشیده اما این اصلاً با عقل جور در نمیاد و امیدوارم حقیقت نداشته باشه. اما اصل داستان این بود که مهسا قصد داشت تبدیل بشه به یک مادر مجرد که بتونه به راحتی در کنار امیر زندگی جدیدش رو شروع کنه و برای همین باید نقشه قتل شوهرش رو میریخت. بعد از اینکه توی روز ولنتاین مهسا خبر بارداریش رو به همسرش میده و از عکاسی برمیگردن همسرش یکم تعجب میکنه. خوشحال بوده اما براش عجیب بوده چون قرارشون این بود بعد از بچه اولشون که پسر بود دیگه بچه نیارن. مهسا با این خبر همسرش رو غافلگیر کرده بود ولی مشخص نیست تعجب کریم بابت چی بوده و خیلیا احتمال میدن سر این بارداری این 2 نفر با همدیگه زیاد بحث کردن و به نتیجه‌ای نرسیدن. متاسفانه یک شایعه چرک هم وجود داره از زبون مردم که میگن شوهر مهسا یعنی کریم به بارداری مهسا شک کرده چون با مهسا توی اون دوره هیچ رابطه جنسی برقرار نکرده بوده و به این موضوع که پدر این بچه خودشه یا نه شک کرده و از مهسا خواسته تا آزمایش بده و مشخص بشه این بچه از کریمه یا از مرد دیگه ای. یه خانومی هم نوشته بود توی دوران بارداری مهسا اون رو توی مطب دکتر دیده که سر تا پا مشکی پوشیده و فوق‌العاده حال روحیش بد بوده و به یک نقطه زل زده بوده و با هیچ کس صحبت نمی کرده. منشی اون مطب به این خانوم میگه این دختره رو میبینی اسمش مهسا بلاگره و شوهرش رو به تازگی از دست داده و بارداره. این خانوم میگه همونجا آیدی پیج مهسا رو از منشی مطب گرفتم و از اون روز مدام دنبالش میکردم چون چهره فوق‌العاده مهربون و مظلومی داشت. اما با شنیدن این خبر شوکه شدم چون اصلاً به قیافش نمیومد که بتونه دست به قتل همسرش بزنه. همچنین مردم میگن مهسا به خاطر محتوایی که با بارداری و بچه جدیدش میتونسته بسازه بیخیال نشده و زیر بار هم نمیرفته که بخواد آزمایش بده. طبق گفته یکی از همین افراد مهسا دنبال سقط هم رفته چون میدونسته این بچه براش درد سر میشه و نمیدونسته از شوهرشه یا نه.
البته امیدوارم تمام این شایعات در حد شایعه باشه و به هیچ عنوان حقیقت نداشته باشه. حقیقت واقعی این بود که امیرعباس اون قرص‌ها رو برای مهسا تهیه کرده بود و اونها رو به دست مهسا رسونده بود. مهسا چندین بار تلاش کرده بود تا قرص‌ها رو به خورد شوهرش بده، اما موفق نشده بود. یه سری از کانال‌ها شنیدم که میگفتن مهسا 3 بار به شوهرش قرص برنج داده و شوهرش نمرده. دوست عزیز، قرص برنج وقتی با آب ترکیب میشه اون گاز تولید میشه که شما حتی با بو کردنش مسموم میشید و اگر فوراً مراجعه نکنید به یک مرکز پزشکی احتمال اینکه از دنیا برید زیاده. چطور ممکنه یه نفر 3 بار قرص برنج بخوره و نمیره، موفق نشه شوهرش رو با 3 بار قرص برنج بکشه؟ کاملا درسته. 3 بار تلاش کرد که همسرش رو با قرص برنج به قتل برسونه، اما تلاشش در واقع بابت این بود که کاری بکنه که گاز قرص از بین بره، که وقتی با یک ماده خوراکی ترکیب میشه خیلی ضایع نباشه و کریم متوجه نشه که مهسا چیزی توی غذاش یا نوشیدنیش ریخته. برای همین در نهایت شیرموز رو انتخاب میکنه و قرص رو توی شیرموز همسرش میریزه و به خوردش میده. مهسا به مدت 10 ماه نقش بازی کرد و خیالش راحت بود پلیس بی خیالش شده، اما پلیس نمونه‌ای که از شوهر مهسا گرفته بود رو همچنان داشت. یک سری از خبرگزاری ها میگن الان بعد از 10 ماه تازه جواب سمشناسی رسیده و متوجه شدن مقتول با شیرموز حاوی قرص فوت شده. یه سری رسانه هم اعلام کردن پلیس از اول با خبر بوده که مرگ بر اثر قرص بوده، اما فکر میکردن خود کریم خودکشی کرده. تا اینکه پلیس متوجه تماس‌های عجیب و طولانی مردی به نام امیرعباس کرمی نژاد با مهسا میشه، ولی خب متاسفانه چون مدارکی نداشتن و نمیتونستن این مرد رو به مرگ کریم ربط بدن، نمیتونن دستگیرش کنن و سراغش هم نمیرن. تا اینکه امیرعباس خودش به پلیس مراجعه میکنه و میگه مهسا مهدیزاده قاتل همسر خودشه. پلیس اول جدی نمیگیره، اما اطلاعاتی که این پسر داشته دقیقاً با جزئیات پرونده همخونی داشته. این پسر توسط پلیس دستگیر میشه و میرن سراغ مهسا و به اتهام قتل همسرش بازداشتش میکنن. توی بازجویی امیرعباس میگه من و مهسا عاشق هم شده بودیم، خاطرات قشنگی رو با هم ساختیم. من با همه شرایط مهسا کنار اومده بودم. قرار بود از همسرش جدا شه، اما یهو بهانه کرد، گفت نمیتونم طلاق بگیرم به خاطر خانواده همسرم و بعدش هم مجبور شدیم برنامه قتل کریم رو با هم بچینیم. من خودم براش قرص ها رو خریدم. بعد از قتل کریم هم هر بار رفتم سمتش منو پس زد. حس میکردم میخواد با من قطع رابطه کنه. بهش پیشنهاد ازدواج دادم چون حامله بود، اما پیشنهاد ازدواج منو رد کرد. منم تصمیم گرفتم به پلیس بگم چیکار کرده. اون هم منو بازی داد، هم شوهر سابقشو. اما مهسا وقتی توی اداره آگاهی با امیرعباس روبرو میشه، دست و پاش رو گم میکنه و بعد از چند ساعت به رابطه پنهانیش با امیر و قتل شوهرش اعتراف میکنه. پلیس مکالماتش رو چک میکنه و متوجه میشه امیر راست میگفت و قرص ها رو اون براش خریده. یادتونه گفتم یکی از نزدیکان این خانواده گفته بعد از فوت کریم رو اصلاً کالبد شکافی نکردن. اگر امیر مهسا رو لو نمیداد، پلیس هیچ وقت مجبور نمیشد دوباره جسد رو از زیر خاک بکشه بیرون و دوباره کالبد شکافی انجام بده و نمونه برداری مجدد کنه و بفرسته سمشناسی. البته که مشخص نیست این ادعا چقدر حقیقت داره. میگن جواب سمشناسی دیر اومده، برای همین علت فوت کریم رو ایست قلبی زدن، اما در نهایت بعد از 10 ماه متوجه شدن این ایست قلبی به خاطر مسمومیت با قرص برنج بوده. مهسا میگه من بچه بودم ازدواج کردم، اصلا پسر عموم رو نمیخواستم، اما ناچار بودم. مرد بدی نبود، اما برای من پیر بود و به هم توجه نمیکرد. من خوشگل بودم و با وجود یک بچه خیلی ها منو میخواستن.
از وقتی با امیر آشنا شدم معنی مرد رو فهمیدم، اما بارداری کار رو خراب کرد. امیر عباس هی به پر و پا میپیچید و من شرایط رابطه علنی مجدد رو نداشتم. برای همین ردش کردم. ازم مدام پول میخواست. چون بهش پول ندادم اومد منو لو داد تا خودش رو آروم کنه. همچنان پرونده در جریانه و دادگاهی براشون تشکیل نشده، اما اگر بخوایم در مورد حکم نهایی قاتل این پرونده صحبت کنیم، باید بهتون بگم قطعاً این پرونده یک اعدامی داره که اگر ولی دم بهش رضایت نده قطعاً اعدام میشه. اما کسی که توی قتل مشارکت داشته طبیعیه که سالهای طولانی رو باید توی حبس بگذرونه. دوست ندارم جمع ببندم، اما متاسفانه یه عده از مردم فرهنگ استفاده از اینترنت و فضای مجازی رو ندارن و وقتی وارد این فضا میشن اون فضا رو مسموم میکنن و به خودشون هم آسیب میزنن. جالبه که بدونید کسایی که در تلاشن تا وارد عرصه بلاگری بشن همون افرادی هن که وقتی تعرفه تبلیغات بلاگرهای میلیونی رو میبینن حالشون بد میشه و به این فکر میکنن که این بلاگر روزی چقدر داره در میاره، چرا من نتونم؟ برای همین تصمیم میگیرن پا به عرصه بلاگری بذارن و باید بهتون بگم تعرفه تبلیغات بلاگرهای ایرانی الان توی ایران یه چیزی بین $200 تا $3000 که در واقع اگر بخوایم به ریال بگیم نزدیک به 20 میلیون تا 270-80 میلیون میشه، البته با دلار 90,000 تومان. متاسفانه میل به استقلال مالی و هوس مهسا زندگی 17 سالش رو نابود کرد و خانوادش توی تاریخ 22 بهمن آیدی پیج مهسا رو عوض کردن و تمام پست‌هاش رو آرشیو کردن. متاسفانه یه سری از کانال‌ها خیلی راحت و بی پرده اعلام کردن که بچه مهسا یعنی بچه دومش از امیر بوده و وقتی به دنیا اومده هیچ شباهتی به کریم نداشته و کاملا شکل امیر بوده. از اونجایی که کار ما تحقیق و بررسی پرونده های این چنینیه، باید بهتون بگم تا این لحظه هیچ مدرک و هیچ سندی در رابطه با این موضوع وجود نداره. هیچ آزمایشی انجام نشده. درسته که اون مجرم مرتکب قتل شده، اما همچنان به عنوان یک انسان اون قاتل هم حق و حقوقی داره و ما اجازه نداریم هر وصله‌ای رو بهش بدون مدرک بچسبونیم و در موردش حرفهایی بزنیم که هنوز ثابت نشده. مخصوصاً حرفهای این چنینی مطرحشون میکنیم اما به هیچ عنوان تاییدشون نمیکنیم، چون هیچ مدرکی مبنی بر این شایعات نیست که بخواد این شایعات رو تایید کنه. و چیزی که خودم رو به شخص ناراحت میکنه اینه که بچه های این خانواده در نهایت بزرگ میشن و دسترسی دارن به اینترنت و ممکنه کنجکاو شن و بیان تو اینترنت یه سرچی بکنن ببینن در مورد پرونده پدرشون مردم چه چیزهایی نوشتن و چی میتونن پیدا کنن و وقتی توی اینترنت با چنین محتوایی در رابطه با پدر و مادرش مواجه بشه و این محتوا اگر 1% حقیقت نداشته باشه، میدونید چه آسیبی به روحیه اون بچه توی بزرگسالی وارد میکنید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده و ممنونم که تا این لحظه کنارم موندید و اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و مرسی.